درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در مورد جنگ حماس و اسرائیل میخواستم به چند نکته اشاره کنم. البته میدونم که خیلی ها دیگه از این موضوع خسته شدن و فکر میکنن که یه موضوع تکراری شده و چون به هر صورت جریان رسانه ببینید چجوری تغییر داد، یعنی عملا جنگ اوکراین رو به زیر سایه برد و هیچ رسانه‌ای تقریبا با بررسی که مثلا در این چند روز، یعنی از 7 اکتبر تا به امروز که جنگ بین حماس و اسرائیل شروع شده، هیچ رسانه‌ای مثلا در مورد جنگ اوکراین صحبت نمی‌کنه. یعنی عملاً ذهنیت جهان رو سوق دادن به این سمت جنگ اسرائیل و همونطور که همه چیز رو قبلا خدمت شما عرض کردیم، این جنگ روسیه و اوکراین میبایست به هر صورت تعیین تکلیف بشه و بعد از اینکه بودجه جنگ توسط به صورت جمهوری خواه در کنگره امریکا وتو شد، عملا یک بازی دیگه شروع شد و یه داستان دیگه شروع شد، چون به هر صورت باید ذهنیت جهانیان رو تغییر میدادن و وارد سناریوی غزه شدیم. در مورد سناریوی به حال حماس و اسرائیل، همونطور که طی مطالب گذشته خدمتتون عرض کردم، این یک برنامه از پیش تعیین شده است و دقیقاً داره اخبارش بیرون میاد که به هر صورت نیروهای امنیتی اسرائیل از این حمله آگاه بودن و افرادی در داخل اسرائیل موافق چنین رخدادی بودن که بتونن در کنارش چندین هدف رو دنبال کنن. ولی خب یک سناریویی که هماهنگ با هم جلو میره، ببینید به هر صورت نتانیاهو یک بازنده تمام عیار در این بازی هستش و اصلا افراطیان اسرائیل، چون نتوانستند در نگاه مردم اسرائیل و مردم جهان نتوانستند با آن همه هیاهویی که در مورد قدرت و اقتدار خودشون میکردن، نتوانستند امنیت رو تأمین کنن و این در دراز مدت میتونه تأثیر بسزایی در حذف این گروه از جریانات اسرائیل بشه. و خب شما نگاه نکنید که الان داغ و مردم اسرائیل همه به علت اون جنایتی که حماس آمدانه انجام داد پشت دولت نتانیاهو هستن. این قضیه که بخوابه، برای همین نتانیاهو نمیتواند استاپ کنه اینجا، برای همین باید بره غزه رو صاف کنه و در اون گرداب غزه حزب لیکود و نتانیاهو حذف خواهند شد. این رو در آینده دوباره درباره‌اش صحبت میکنم. گلوبالیسم جهانی برای پیشبرد اهداف خودش در این منطقه دو برنامه رو همزمان جلو میبره، با تضعیف افراطیون یهود در داخل اسرائیل و عملا حذف به هر صورت نوچه‌هایی مثل حماس. به واسطه اینها عملا این دو برنامه رو جلو میبره، هم راه خودش رو برای تشکیل دو کشور فلسطین و اسرائیل جلو میبره و اون حماسی رو که به هر صورت تفکرات اخوانیست داشت و توانست تا مدتی برای اسرائیل ازش به عنوان یک ابزار استفاده کنه، حماس رو صاف میکنه و از طریقی به واسطه جنایت انسانی که در آینده خواهیم دید رخ خواهد داد. به هر صورت هر چقدر هم که جماعت به سمت به خارج غزه برن، نمیتوانند ظرف به هر صورت یک ماهی که قرار عملیات انجام بشه 1,000,000 نفر رو جابجا کنن و این باعث میشه فجایع انسانی هم در این بازی رخ بده. همونطور هم که دقت کردین، رسانه ها از بعد از اینکه اسرائیل تلاش کرد به غزه حمله زمینی کنه، شروع کردن به پروپاگاندا و در اکثر کشورهای اروپایی برای ملت به حال مظلوم غزه به خیابان‌ها اومدن. غزه عملا یک پادگان نظامی هستش که برخلاف اون چیزی که مردم میگوین، اکثرشون نیروهای نظامی و امنیتی هستن و از خیلی از مردم به عنوان سپر انسانی استفاده میکنن، اونم در راستای اهداف گلوبالیسم جهانی است. و اینطوری که به هر صورت به خیابان‌ها در اروپا و امریکا ریختن، این هم افرادی هستن که هماهنگ شده هستن و تلاش میکنن با رسانه ذهنیت مردم رو عملا ضد نتانیاهو و یهودیان افراطی کنن. همزمان هم از اون ور فشارها بر روی نتانیاهو هستش که باید حماس رو
به هر صورت تعیین تکلیف کنه و دیگر با این جنایتی که حماس به حال در اسرائیل رقم زد، با اون کشتار مردم بیگناه که به هر صورت در فستیوال رقص بودن با کشتن کودکان و اون جنایتی که عملا هر روز با اعدام اسرائیلی ها رقم میزنه، این فشار بیشتر و بیشتر میشه و عملا نتانیاهو در یک دوراهی قرار گرفته که در هر کدوم سمت بره رو به زوال و نابودی هست. قبلا هم گفتم سناریوی زن زندگی آزادی یک طرح کلی برای خاورمیانه بود که حذف افراطیون از این منطقه رو رقم خواهد زد و نتانیاهو رو به زیر خواهد کشید و این شروعی است برای پایان. یعنی نتانیاهو علاوه بر این که خودش رو به هر صورت به سراشیبی سقوط نزدیک میکنه، از اونورم برنامه گلوبالیست ها رو که ایران، مصر و عربستان، یعنی جمهوری اسلامی عربستان و مصر توافق کردن برای حذف حماس رو جلو میبره و عملا با یک تیر دو نشون میده. عملا جاده برای طرفداران لیبرال در اسرائیل باز میشه، حزب نتانیاهو تضعیف میشه و به خاطر اون جنایاتی که در غزه قرار صورت بگیره مشروعیت خودش از دست میده. قرارداد ابراهیم عملا ملغا میشه، روابط با عربستان هم عملا فعلا در حالت ساسپند قرار گرفته و خواهیم دیدش که بعد از اینکه غزه به اشغال کامل اسرائیل در اومد و اون جنایت ها به خاطر فشارهای رسانه‌ای، نتانیاهو موظف میشه به استعفا و دولت نتانیاهو عملا به هر صورت کنار گذاشته میشه به راحتی و نفر بعدی که بیاد به راحتی بعد از اینکه به هر صورت اون به حال اون نقشه‌ای که میتواند کمک کند به تشکیل دو کشور فلسطین و اسرائیل رو بعد از حذف حماس هماهنگ میکنه و عملا این شروطی بودش که ایران، عربستان و مصر هم در تلاش بودن که اجراش کنن. به هر صورت اجماع عربستان و ایران و مصر به خاطر مقابله با جریان اخوانیسم به اسپانسری قطر و اردوغان بودش که دیدیم که حتی تفکرات اردوغانی به سمت قفقاز جنوبی هم رسید. برای همین اجماع عربستان و ایران و مصر و به هر صورت هماهنگیشون با در چارچوب سند 20 این چراغ سبز رو دادش که حماس رو صاف کنن. شما به شعارهای حزب الله و حوثی ها اینا نگاه نکنید. به هر صورت همونطور که قبلا هم گفتم اینها طی چند سالی افرادی رو با این ایدئولوژی ها بزرگ کردن که باید اسرائیل رو نابود کنیم، باید به هر صورت اسرائیل از صفحه روزگار محو شه و الان خودشون لاکار موندن و این کلمه‌ای که واقعا میشه براشون استفاده کرد. یعنی افرادی که در رأس نظام‌های ایدئولوژیک هستن میدانن این بازی هماهنگ شده است، ولی خب این جماعتی که به واسطه این ایدئولوژی طی چندین دهه رشد کرده الان منتظره که آقا حزب الله حمله کنه، ایران حمله کنه، حوثی‌ها حمله کنن، از دمشق حمله کنن، ولی این اتفاقا نمیفته. این به هر حال چند تا ترقه‌ای هم که به هر صورت حماس ببخشید حزب الله میندازه یا حوثی‌ها میان بیانیه میدن یا از سوریه میان به هر حال چند تا ترقه شلیک میکنن، اینا به خاطر راضی نگه داشتن اون معدود افرادی هستش که کنترلشون کنن. وگرنه حسن نصرالله، خامنه‌ای، بشار اسد اینها در واقعیت دارن یک سناریو رو جلو میبرن. هر زمانی بر اساس نظمی که قراره به حال اون منطقه و جهان حکم فرما بشه یک سری ابزارهایی نیاز داره که اینها بازیگرا باید انجام بدن. ولی خب به هر صورت تا بیاد این تغییرات صورت بگیره یک سری از افراد افراطی در هر گروه هستن که منتظر چه این هست به حال اقداماتی هستن. در داخل ایران هم هستن افرادی که میگن آقا چرا الان حمله نمی‌کنیم؟ واقعیت اینه که اگر جمهوری اسلامی در واقع طرفدار حماس بود میبایست الان حمله میکرد، حزب الله حمله میکرد. الان اسرائیل در ضعیف‌ترین حالت ممکنش هست و به هر صورت از چندین نقطه، از سوریه، از لبنان، از عراق میتوانستن به هر صورت این فشار رو بیارن و اسرائیل رو تضعیف کنن. ولی خب میبینیم این اتفاقا رقم نمیخوره و امریکا و انگلستان ناوهاشون رو میارن، آن هم به خاطر اینکه این دهن این افرادی که در داخل این کشورها، در داخل این گروه ها هستن و از نظر ایدئولوژی افراطی هستن بسته بشه و به خاطر اینکه بترسن میگن آقا اگه ما حمله کنیم امریکا حمله میکنه. به هر صورت این بازیه که قراره شکل بگیره، غزه صاف میشه و این پلنی هستش که حالا در موردش صحبت کردیم در اینستاگرام و توییتر.
این برنامه‌ریزی شده در بر اساس اجلاس داووس. این برنامه‌ریزی شده و از سال 2023 تا 2028 برنامه فلسطین، اون منطقه فلسطین ترسیم شده از نظر قضایی، اقتصادی و سیاسی و به هر صورت این شو و این نمایش باید اجرا بشه. همونطوری هم که قبلا گفتم اینا همه نمایشی هستش که مثل اپیدمی کرونا، مثل به هر حال جنگ اوکراین، اینها یک به هر حال پیش زمینه برای ریست بزرگ هست. یعنی اون نظمی که ساخته شده، اون چارچوب‌هایی که ساخته شده باید تخریب بشه و در این تخریب‌ها، در این بی‌نظمی‌ها نظم جدید شکل بگیره. به هر صورت مهمترین بخش این قضیه رو دوباره تکرار میکنم: گلوبالیسم جهانی برای رسیدن به اهداف خودش در سناریوی غزه دو بازی رو جلو میبره. یک، تضعیف یهودیان افراطی به واسطه جنایتی که در غزه انجام دادن و به واسطه مدیا. ببینید اگر جریان رسانه‌ای نمیخواست صحبت در مورد غزه شکل بگیره، این همه تبلیغ نمیکرد. شما بیاین وای میسن خبرنگارا نشون میدن که چگونه ساختمان‌ها در غزه ویران میشه، خبرنگارا رو نشون میدن که چجوری کشته میشن، خبرنگار ترک و عرب وای میسن اونجا از جنایت مثلا اسرائیلیا فیلم میگیرن. اینها یک بازی‌هایی هستش که قبلا هم تکرار شده، ولی دیگر جایگاهی حماس و تفکرات افراطی در منطقه نداره. اینها باید حذف بشن، همونطوری که واگنر، سپاه قدس. به هر صورت خیلی از گروهایی که تحت حمایت به هر صورت دولت‌ها بودن، عملاً افرادی رو برای خودشون دست پار کرده بودن، ایدئولوژی هایشون جلو میرفت و تقویت شده بودن، ناخودآگاه در یک بزنگاه حذف شدن، از سلیمانی گرفته تا به حال رئیس واگنر. به هر صورت این جنگ اسرائیل هم که خیلی دربارش صحبت کردیم، میخوام بحث رو کوتاه کنم. فقط در نظر داشته باشین این برنامه از پیش تعیین شده است و یک ضربه بسیار حیاتی هستش به جریان اخوانیسم. یعنی همونطور که قبلا گفتم برای یهود و قوم یهود و حتی کشور اسرائیل تفکرات به حال ترکیه بسیار خطرناکتر از تفکرات مثل جمهوری اسلامی و کشورهای عربی است، چون ذات پانترکیسم نفرت داره از یهود و نمیگذارد که این قدرت و اقتدار به زمانی برسد که تهدیدی مضاعفی برای کشور اسرائیل بشه. برای همین همونطوری که به حال باج دادن به آذربایجان و ترکیه، تا یه اندازه باج دادن که بتوانند در قفقاز جنوبی و هر صورت مرزهای شمالی ایران مانور بدن، همونجا متحد اصلیشون رو درگیر جنگ کردن و عملا امروز آذربایجان خودش رو تنها میبینه و مجبور میشه که اون توافقاتش رو با اتحادیه اروپا در سر زمین ارمنستان اجرایی کنه و ترکیه. و دیدیم که رئیس جمهور ترکیه اردوغان هم چگونه آشفته شد و امیر قطر هم گفت ما گاز رو قطع می‌کنیم، چون اینها سرمایه‌گذاری‌های کلانی کرده بودن و برای این امر و برای داشتن نیروهای نیابتی سرمایه‌گذاری کردن. و حتی حماس هم یکی از بازوهای اصلی اخوانیسم هستش. حماسی که در جنگ سوریه علیه به هر صورت شیعیان ولایی می‌جنگید و در جنگ سوریه عملاً روابط بین ایران و حماس هم قطع شده بود و یواش یواش دوباره بازی شد. ولی خب اتفاقایی که داره رقم میخوره در رأس جریانات میدونن اینا هیچ وقت اجازه حمله به اسرائیل رو ندارن مگر اینکه برنامه عوض بشه، برنامه بهشون داده باشن. یعنی میگم این همزمان این پلنی هستش که چیدن و به هر صورت همیشه در این بازی ها مردم قربانی هستن. و شما دقت کنید در این بازی ها مثلا هیچ خبری از زلزله افغانستان نیومد که بالای 3000 تا کشته داد و خبرها گم شد و جنگ اوکراین گم شد و الان همه چیز در مورد اسرائیل هستش و این جنگ طولانی خواهد شد تا انتخابات امریکا احتمالاً کشیده خواهد شد و باید دید که چگونه این برنامه بیسی که برای این منطقه ترسیم کردن رو اجرایی خواهند کرد. برای همین زیاد درگیر به هر صورت احساسات نشوید. به هر صورت همه ما از دیدن صحنه‌های کشتن انسان‌ها ناراحت میشیم، ولی خب این یک واقعیت. رسانه باید یک خوراکی بده که به واسطه این خوراک بتوند به اهداف خودش برسه. این بازی که در غزه راه افتاده هم یک سناریویی هستش و خود مردم فلسطین هم اگر باشون معاشرت کنید، فلسطینیان میدانن غزه خودشون یکی از معضلات و سرطانی هستش که جلوی صلح رو گرفته و خیلی ها الان در به هر صورت کرانه باختری
روز شماری میکنن که اسرائیل بیاد و این غزه رو صاف کنه و به حال اون بهانه افراطیان که به حال حماس بهشون حمله میکرد برای همیشه از بین بره. به هر صورت دیگه یک واقعیتی هستش که حالا صحبت‌های احمقانه میان میکنن که یهودی‌ها اومدن سرزمین رو اشغال کردن. از اونهایی که این حرفا رو میزنن بگو فلسطین 1920 کجا بود، واحد پولش چی بود؟ و اصلا اینها یک خزعبلی هست. قانون جنگل هستش و بعد از جنگ جهانی دوم تمام این کشورها، ترکیه، عراق، سوریه، لبنان، فلسطین، عربستان، اینا بعد از جنگ جهانی اول شکل گرفتن و اینها وجود نداشتن و بعد از جنگ جهانی هم بر اساس اون اتفاقاتی که رخ داد هنوز مشخص نکرده بود که فلسطین میتونه به عنوان کشور باشه. برای همین قیومیتش رو به انگلستان دادن. در سال 1948 هم به حال بر اساس تصمیماتی که فاتحان جنگ گرفتن کشور اسرائیل رو تأسیس کردن. این مسئله یک دروغ تاریخی هستش، یعنی مثلا بحث دفاع نیست، مثلا یه دروغ هست، یک به هر خزعبلاتی در رسانه ها به خورد مردم دادن که اسرائیلی ها حمله کردن. نه، واقعیت اینه که هر کسی در این منازعات، هر قومی، هر ایدئولوژی زور داشته باشه به حقش میرسه. همین الان در داخل ایران خیلی از مردم در خونه های غصبی نشستن که ذاتاً مال کسای دیگه است. بعد از اینکه مثلا انقلاب شد و کودتا شکل گرفت، خیلی از زمین ها رو دولت غصب کرد و اون ساخت ساز شد. الان بیان اون صاحبان اصلی بیان بگویند این خونه رو به ما پس بدین، همه میخندن بهشون، یعنی نه ما خونه رو خریدیم. اون دوران تموم شد. یعنی شما نمیتونید بیاین بگویید که دوباره اون خونه ما زمین مال فلسطینی ها بوده، فلسطینی ها بعد اینا خزعبلاتی هستش که شاید میگم توی مترو و روی اسنپ بشه در موردش صحبت کرد، ولی در واقعیت اینه که واقعیت قضیه اینه و این نقشه داره به سمت جلو میره. اینهایی که حالا جمهوری اسلامی تبلیغ کرده چند سال شاید خیلی مردم عادی هم فکر کنن برشاد در حق فلسطینی‌ها چاپ شده، خیلی اینطوری نیست. هم فلسطینی‌ها بودن که بزرگترین خیانت به مردم ایران کردن، همون حماس هستش که مجسمه صدام رو کماکان وسط شهر غزه گذاشته و ما ازش بر صورت قهرمان یاد میکنه. اونها دشمن ذاتی ایران هستن و در جنگ بین یهود و مسلمانان نباید طرف هیچکی رو گرفت. از هر طرف نابود بشن به نفع و حال تمدن و فرهنگ ایرانی، ما ایرانی‌ها هستش. و این ببخشید خیلی عذرخواهی میکنم تو این چسناله هایی که برای مردم غزه انجام میدین نشان از بیشعوری و حماقت و جهالتتون هستش. اگر واقعا بحث انسانیش به یک طرف، اگر بحث انسانی باشه الان 3000 نفر افغانی در هرات مردن، بحث نسل‌کشی در میانمار، در نسل‌کشی در چین، همه اینا رخ داد، ولی زمانی که مدیا به شما خوراک بده اشکتون هم به حال دم مشکتون میشه و شروع میکنه به چسناله کردن. برای همین سعی کنید مطالب رو خیلی عمیق‌تر نگاه کنید. در مورد مسائلی هم که اطلاع ندارید اظهار نظر نکنید، چون نشون دهنده جهلتون میشه و این باعث میشه که کسانی که از شما معلومات بیشتری دارن متوجه سطح شعورتون بشن. مسائل رو باید عمیق نگاه کنید و برای هر کدوم از تجزیه تحلیلاتون یک بر صورت دانشی داشته باشین که بتونید بهش اتکا کنید و بر مبنای خرد باشه. بر مبنای احساس صحبت کنید میشین جمهوری اسلامی یا مسیح علی نژاد یا علی کریمی. یکی از اینها یه بر صورت شما نمیتونید بر اساس آرزوها و خیالاتتون صحبت کنید. باید مبنای اصولی داشته باشه و مبنای اجرایی داشته باشه و مبتنی بر خرد باشه، مبتنی بر واقعیت باشه. برای همین ممکنه من هم دوست داشته باشم در کشورم یه اتفاقاتی بیفته، ولی خب اینا رویاست. واقعیت‌های جهان رو باید دید، بر اساس اونها زندگی کرد، بر اساس اونها تصمیم گرفت و بر اساس اون بتونید اگر فکر می‌کنید می‌توانید تغییر ایجاد کنید با نفوذ بر افکار مردم، با بر صورت یارگیری، اون هم بر اساس خرد، یعنی در جایی که بر صورت احساس می‌کنید مطالبی که شما تحلیل شما اشتباه بوده، خیلی باید بر صورت متواضعانه از اون تحلیل‌ها عقب نشینی کنید، چون همیشه باید خرد و عقلانیت جلوتر از احساسات و اون بر صورت پرستیژ شخصیتی شما باشه. برای همین در مورد قضیه اسرائیل و غزه هم باید بهتره بر صورت این دعوا رو به حال نگاه کنیم و خواهیم دیدش. این دعوا همونطوری که امروز براتون گفتم پیش خواهد رفتش. نتانیاهو تضعیف میشه، غزه عملا از حماس پاک میشه و بازی ها به سمت سوی میره که دیگه این منطقه قراره دیگه گروه نیابتی، گروه تروریستی نداشته باشه. در نظم نوین جهانی هم دیگر نیاز به گروه های نیابتی نیست و واقعا دیگر نیاز به موشک و اسلحه نیست.
تمام ذهنیت مردم به واسطه فرکانس هایی که در گوشیتون هست، اطلاعاتی که در گوشیتون هست و اون الگوریتمی که برای شما توسط دنیای مجازی ترسیم میشه به سمت اون حرکت میکنید. برای همین زیاد درگیری نشید، سعی کنید با اطلاع رسانی بتوانید وضعیت و کیفیت زندگی خودمون رو در مرحله اول بهبود ببخشیم، در مرحله دوم تلاش کنیم که دنیا رو بهترش کنیم.